پنینی رو حتما یا خودتون درست کردین یا تو کافه سفارش دادین. امروز هم پنینی مرغ و پستو داریم. سینه یا فیله مرغ رو با سس خردل و ادویه ها و روغن زیتون و لیمو ترش مزه‌دار میکنیم و میذاریم یخچال. میریم سراغ سس پستو. ترکیب ریحون و گردو و سیر، روغن زیتون، نمک و فلفل و لیمو ترش و پنیر پارمزانه که حسابی باید میکس بشن تا این شکلی بشه. بعدش قارچ رو با نمک و لیمو تفت میدیم، کنارش هم فلفل دلمه رنگی میریزیم و تفت میدیم تا سبک شه. فیله ها رو هم میتونین سرخ کنید، هم میتونین داخل ایرفرایر بپزین. بعدش به مواد قارچیتون اضافه کنین. روی نونا رو با سس میپوشونیم، یه پنیر ورقی یا پیتزا هم میذاریم و بعد مواد مرغی. بعد میفرستیم داخل دستگاه ساندویچ سازمون تا برشته بشه. میتونین داخل تابه هم این کار رو انجام بدین. این پنینی فوق‌العاده خوشمزه است. امیدوارم درست کنید و در کنار خانواده از خوردنش حسابی لذت ببرید.